نگه کن باد فروردین که جان پرداز می آید. تو گویی موکب کوروش سوی شیراز می آید. زمین می رقصد از نوروز و کوهستان خروشان است. بهار عشقگر را بین چه سرو ناز می آید. فلک خندان ملک شادان ز نوروز شهنشاهان، نگر بر خیل اهریمن که افسون ساز می آید. هزار و بلبل و کوکو به سیر سنبل و شبو، که گیتی را دگر سال و دگر آغاز می آید. تنین غرش تاریخ می پیچد به دشتستان، زهر خاشاکی و سنگی هزاران راز می آید. صدای شیهه اسبی کند گوش فلک را کر، بود شبدیز کیخسرو که اکنون باز می آید. دوی چالاک و روین تن ز هامون اسب می تازد، به عزم تیزپون اکنون سوی اهواز می آید. قلمزن روی تیغش این چنین بنوشته نامش را، نگر اسفندیار استیم که اسفنداز می آید. چه فروردین پرشوری، چه نوروز خوشنفاسی، هزاران صد هزاران گرد هم پرواز می آید. به دشت زابلستان زادگاه پیلتن رستم، گل نوروزی نسرین که سرو ناز می آید. تهمتن شد به خواب و مادیان مرد بازرگان، به صید رخش دشمن کش کمندانداز می آید. ز کابل کاروانی می برد سوی سمنگان رخش رستم را، ببین دزد بهاری را با که بارانداز می آید. صدای رستم است این که از سمنگان می رسد بر گوش. به سهراب من اکنون سوی میدان باز می آید. به سوی دیگر اهریمن ز خون تازی دشمن، به آیین ددان پیوسته بد آواز می آید. که من نوروز نیکو را، بهار نازنین خو را، که اینسان با شکوه و با جلال و ناز می آید، صلاح الدین نمی دانم به جز دشمن نمی خوانم. جهان ماه عذاب و غم به سوز و ساز می آید. به پاسخ غرش ابری که خود فرزند نوروز است، چه ذوالاکتاف تازی کش شه جانباز می آید. تو جغدی که از دمت ویران شده، کاخ شهنشاهان برای صید شوم چون تو صد شهباز می آید. زبان بربند این تازی که من نوروز جمشیدم، که مرغ شادی گیتی ز من پرواز می آید. تو ای اهریمن جانی، بلای جان ایرانی، کنون بهر زوالت این فرود از آسمان سرباز می آید.